سلام دوستان، امروز با این مبحث جدید در مورد آکن روزاسه اومدم خدمتتون. شاید خیلی از شما این اسم رو شنیدید و شاید مواردش رو توی آشناهاتون، فامیلتون، خانواده‌تون داشته باشید. آکن روزاسه در واقع یک بیماری ژنتیکیه که عوامل محیطی هم در ایجاد اون نقش دارن. کلینیکش به چه شکل هست؟ یعنی کسی که روزاسه داره چه شکلیه؟ روزاسه از موارد خفیف تا شدیدش در جامعه دیده میشه، در سنین مختلف و در هر دو جنس زن و مرد دیده میشه. منتها شایع ترینش در خانم‌های 40 تا 50 سال است. در موارد خفیف فقط بیمار از یک قرمزی صورت شاکیه که مثلا در خانم‌های جوان‌تر شاید مثلا 30 ساله 35 ساله میاد و شاکی از اینکه همیشه صورتش قرمزه و میگه که این منو اذیت میکنه. موقعی که میرم توی مناطق شلوغ، مراسم خاصی هست، گرمه، استرس دارم، توی آفتاب میرم، این قرمزی خیلی بیشتر میشه. اگر آروم باشم، توی منزل باشم، خلوت باشه، این قرمزی کمتر هست. میشه کسی که روزاسه داره. معمولا شرح حال که میگیریم فامیل درجه یکشون هم از این مشکل شکایت دارن و روزاسه دارن. معمولا برای درمان این قسمت ما کاری نمی کنیم و میگیم که خب از شرایطی که ایجاد میکنه برات روزاسه رو پرهیز کن. نکته‌ای که در این مرحله خیلی مهمه اینه که سعی بکنه از حملات قرمز شدنش تا اونجایی که میتونه پیشگیری بکنه، یعنی پرهیز بکنه از شرایطی که قرمز شدن براش ایجاد میکنه. چرا؟ چون هرچه این حملات بیشتر بشه قرمزی ثابت‌تر میشه. اون وقت دیگه عروق زیر پوست باز میشن و باز میمونن که بهش میگن تلانژیکتازی و عروق که زیر پوست پیدا هستن همیشه صورت قرمزه، نه اینکه فقط در شرایط خاصی قرمز بشه. اما گاهی روزاسه پیشرفت میکنه و مرحله میرسه که شروع میکنه به جوش زدن. مریض جوشای ریز و درشت، چرکی و غیر چرکی رو توی صورتش کم کم احساس میکنه. اگر شدیدتر بشه این جوشای ریز نیستن و جوشای بزرگ و کیستیک میشن که خب ظاهر بسیار ناپسندی دارن و اون موقع است که حتما مریض مراجعه میکنه برای درمان و خب درمان‌های خاص خودش رو داره که در مباحث بعدی در موردش صحبت میکنیم. اما گفتیم که عوامل خارجی هم در ایجادش غیر از ژنتیک نقش دارن. اینها چه عواملی هستن؟ دیدیم بعضی وقتا مریضایی که روزاسه هستن علاوه بر اینکه صورتشون جوش میزنه احساس خشکی و پوست شدن هم دارن توی صورتشون. میگه با اینکه جوش میزنم ولی احساس میکنم صورتم خشکه، پوسته میشه، جمع میشه. این علتش اینه که عوامل محیطی که گفتیم در ایجاد روزاسه نقش دارن که اون عوامل قارچ‌ها و انگل‌های پوستی هستن. پوست صورت انسان طوریه که بعد از اینکه ما به دنیا میایم و با محیط اطراف تماس داریم یک سری از میکروارگانیسم‌ها به صورت طبیعی در صورت و در پوست وجود دارن که از جمله اون عوامل قارچ‌ها و انگل‌ها هستن. ولی تحت شرایطی وقتی که این قارچ‌ها تعدادشون زیاد بشه یا انگل‌ها تعدادشون زیاد بشه میتونن علائم رو ایجاد بکنن که این علائم همون علائم روزاسه هستن. انگلی که در ایجاد روزاسه و در تشدید روزاسه نقش داره دمودکس و قارچی که نقش داره پیتریوسیس اووال هست که باز چون این عوامل ایجاد کننده تشدید میکنن بیماری رو، پس در درمان این بیماری هم باید نقش اینها رو هم در نظر داشته باشیم و این عوامل هم درمان بشن که در مبحث بعدی در مورد درمان روزاسه صحبت خواهم کرد.